اگر که به معماری علاقه‌مند باشید، فکر کنم محاله که اسم فرانک لوید رایت رو نشنیده باشید. یک معمار بزرگ، طراح و نویسنده آمریکایی بود که بیش از 1000 سازه رو خلق کرده. اما هیچ کس خبر نداشت یک روز قراره توی یکی از سازه‌های مجلل و بزرگ فرانک یک جنایت فجیع اتفاق بیفته. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون تعریف میکنم. اگر ژانر ترو کرایم رو دوست دارید میتونید همین الان از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و ما رو بیشتر همراهی کنید. برای اینکه بیشتر بتونیم بریم تو دل داستان، مثل روال همیشگی این چنل بریم تا ابتدا با کودکی فرانک لوید رایت بیشتر آشنا شیم. فرانک متولد 8 جون سال 1867 بود توی آمریکا در ایالت آریزونا. مادر فرانک همیشه این آرزو رو داشت که وقتی فرانک بزرگ میشه تبدیل بشه به یک معمار بسیار بزرگ و مشهور. برای همین از همون زمان کودکی فرانک براش اسباب بازیایی میخرید که من نمیدونم معادل فارسیش چی میشه، اون زمان وجود داشت. یه چیز مثلا شبیه همین لوگوهای بازی که الان بچه‌ها باهاش میتونن خونه سازی انجام بدن. توی انگلیسی بهشون میگن فروبل بلاکس. این کارو میکنه که ببینه اگه فرانک هم علاقه داره به طراحی خونه سازی، از همون دوران بچگیش این علاقه تقویت بشه و اتفاقا موفق هم میشه. فرانک هم خیلی علاقه نشون میده به این اسباب بازی ها. آشنایی پدر و مادرش هم خیلی عجیب بود از نظر من. این مدلی نبودن که همو یه جا ببینن، ملاقات کنن، با هم بیشتر گپ بزنن، آشناشن، قرار بذارن برن سر دیت، بعد از یه مدت همو به خانواده هاشون، به دوستاشون معرفی کنن و حالا بعد از گذر چندین هفته، ماه و یا سال تصمیم بگیرن که با هم ازدواج کنن. اصلا حتی من به حالت آشناییشون نمیتونم بگم سنتی، یه آشنایی عجیبی داشتن. یه روز همو توی کلیسا میبینن، هر دوشون به مسیحیت علاقه داشتن، مسیحیت رو فالو میکردن و وقتی توی همون کلیسا بار اول همو دیدن یه ذره با هم گپ میزنن. هر دوشون میبینن که ما مجردیم، خب توی دین مسیحیت ما رو تشویق کرده به ازدواج کردن، پس بیا توی همین کلیسا با هم ازدواج کنیم و این کار رو هم میکنن. ولی پدر فرانک یک آدم معمولی نبود. خیلی توی هنر دست داشت، موسیقیدان بود و همینطور مدرک حقوق هم داشت. اما هر چقدر که توی هنر موفق بود، اصلاً بیزنسمن خوبی نبود. نمیدونست پولاشو باید چطوری خرج کنه، کجا سرمایه گذاری کنه. برای همین میره چند تا کلیسا میسازه با تمام پولش، اما بعد از ساختن این کلیساها به این نتیجه میرسه که خب حالا من چجوری باید از این کلیساها کسب درآمد کنم، یا اینکه اصلا چجوری این کلیساها رو مینتین کنم، چطوری بهشون برسم. از اون طرف مادر فرانک از بین تمام بچه‌هایی که داشتن، فرانک رو از همه بیشتر دوست داشت. دوست داشتن که چه عرض کنم، میشه گفت فرانک رو میپرستید. گفتیم چون ازدواج خیلی عجیب و غریبی کرده بودن، یعنی مادرش با پدرش خیلی عجیب آشنا شدن، خیلی سریع ازدواج کردن و رابطهشون اصلا رابطه پر عشقی نبود. یه سری مشکلاتی هم توی رابطه داشتن. این مشکلات شامل دعوا کردن با هم دیگه نبود، اما خیلی رابطهشون رابطه سردی بود. میشه گفت تنها مواقعی که با هم یک سکسی انجام میدادن، رابطه جنسی برقرار میکردن، همون زمانی بود که یک بچه‌ای رو هم به دنیا می آوردن. یعنی سکس برای بچه دار شدن بود، برای ادامه بقا، نه برای حالا خیلی مسائل، نیازها، لذتها و چیزهای دیگه. خیلی کم با هم حرف می زدن. یه جورایی اصلا انگار روح بودن برای هم دیگه توی خونه. میگم یک زندگی بسیار سرد. مادر فرانک به جای اینکه خیلی از مواقع زمانش رو با همسرش بگذرونه، فقط و فقط برای فرانک وقت میذاشت. حتی برای بقیه بچه‌هاش بیشتر وقت نمیذاشت، چون باورش این بود که بقیه بچه‌های من به درد نخورن. فرانک یه نخبه است. فرانک کسیه که آینده داره.
که خب البته از نظر من خیلی این رفتار عجیبه. آدم وقتی تصمیم میگیره چند تا بچه داشته باشه باید همه رو به یک اندازه دوست داشته باشه و بهشون توجه کنه. اسمارتیز نیستش که شما بگید من رنگ آبیشو دوست دارم، رنگ قرمزشو دوست دارم، از زرد و سبزش خوشم نمیاد. ولی به هر حال مادر فرانک حتما به بچه‌هاش به چشم اسمارتیز نگاه میکرد و من فقط دارم داستانو برای شما تعریف میکنم. یه باور دیگه ای هم داشت. خب بیشتر بچه‌هاش دختر بودن و میگفتش که مثلا من اگر 2 تا 3 تا پسر دارم، توی پسرام فقط فرانک خیلی نخبه است، فرانک خیلی میفهمه، بقیه دخترها هم که میخوام پس فردا بزرگ بشن ازدواج کنن از این خونه برن. برای چی من باید روی دخترهایی که برای مردم هستن سرمایه گذاری کنم؟ برای چی باید خیلی روی تربیتشون وقت بذارم؟ میدونید این باورهای بسیار بسیار سمی و جنسیت زده که در زمان قدیم خیلی زیاد بود، خیلی زیاد دیده میشد. گفتیم ارتباط مادر فرانک باهاش خیلی عالی بود دیگه. حالا اینو بیشتر میخوام براتون باز کنم. این عالی بودن ارتباطشون، این صمیمی بودنشون حالتی بودش که از همون دوران کودکی مادرش راجع به هر چیزی با فرانک صحبت میکرد. وقتی میگم هر چیزی یعنی شخصی ترین مسائل. حتی اگر با همسرش بحثش میشد، اگر از همسرش خوشش نمیومد، اگر موضوعی از همسرش ناراحتش میکرد، به جای اینکه بره با دوستش صحبت کنه، بره با یک کسی که همسن و سال خودش راجع به این چیزها صحبت کنه، با فرانک این چیزها رو مطرح میکرد. و خب به نظر من این یک مقدار سمیه، یک مقدار ایراد داره. خیلی خوبه که آدم با بچهش صمیمی باشه، خیلی خوبه که آدم بعضی مسائل رو توضیح بده، اما وقتی فرزند شما کودکه نباید نقش تراپیست شما رو ایفا کنه، نباید نقش دوست شما رو ایفا کنه و شما نباید از دوران کودکی ذهن بچه‌تون رو با مسائل شخصی پارتنرتون، با مسائل شخصی که بین خودتون و پارتنرتون هست پر کنید. ولی خب یه جورایی سوای نقش فرزند، فرانک نقش مشاور، دوست صمیمی و یا حتی از نظر روانی نقش همسر رو هم داشت برای مادرش. البته من این رو منشن کنم، مادرش پدوفایل نبود و سوء استفاده جنسی از فرانک نمی‌کرد، نه. این بخش اصلا خیلی جدا از پرونده است. اما خب راجع به همه چیز با فرانک صحبت می‌کرد، فارغ از این که این بچه الان باید کودکیش رو بکنه، نباید قاطی یه سری از مسائل و مشکلات توی زندگی من و همسرم باشه، نباید از الان وارد دنیای بزرگسالی بشه. و انقدر این رفتار مادرش ادامه پیدا میکنه، انقدر همسرش رو ایگنور میکنه که پدر فرانک خسته میشه از این شرایط و خانواده رو ول میکنه و برمیگرده به همسر سابقش. میره تا با همسر سابق و بچه‌هایی که داشتن مجدد زندگیشو شروع کنه. این ترک کردن خانواده توسط پدرش هم عملاً برای هیچ کس خیلی تأثیری نداشت. در رابطه با بقیه خواهر برادرای فرانک مطمئن نیستم که اونا چقدر به پدرشون وابسته بودن، اما این رو میدونم برای خود فرانک و مادرش بود و نبود باباش هیچ اهمیتی نداشت. پس اینم که زندگی رو ول میکنه و پا میشه میره تا با زن قبلی و بچه‌هاش زندگی کنه، حالتی بود واسه فرانک و مادرش که بودی نبودی بقیه هستن. خود فرانک هم اصلاً با پدرش وقت نمیگذرون، تمام مدت یا داشت با اون خونه سازیاش بازی میکرد یا مشغول یه سری از اکتیویتی‌های دیگه بود که با مادرش انجام میداد. فقط داشت با مادرش وقت میگذرون، خیلی وابسته به مادرش بود. پدرش واقعاً نقش کمرنگی توی زندگیش داشت. حتی بعدها فرانک فامیلی لوید رو اضافه میکنه به فامیلیش و این فامیلی مادرش بود. در واقع اسم و فامیلی اصلیش فرانک رایت بود، اما بعد از این اتفاق فامیلی مادرش رو هم به اسمش اضافه میکنه، چون میگفت اصلا پدر من نقشی تو زندگی من نداشته، برای چی من باید فقط فامیلی اونو با خودم بکشم؟ بذار فامیلی مادرم هم اضافه شه به فامیلیم. خیلی‌ها توی زندگی فرانک معتقدن که اون استعداد و توانایی هایی رو که از خودش نشون داده در رابطه با معماری از پدرش به ارث برده، چون گفتیم پدرش هم خیلی آدم باهوشی بود، خیلی خلاق بود، دستی بر هنر داشت. اما خود فرانک موافق نیست. خود فرانک میگه که من از ابتدای کودکیم فقط و فقط مادرم بود که خیلی منو هل داد و منو با دنیای خونه ساختن و معماری و اینا آشنا کرد. پدرم هیچ نقشی نداشت. یه مدت وقتی که بچه بود میره توی مزرعه یکی از عموهاش کار میکنه، اما اصلاً از کار کردن توی مزرعه
خوشش نمی اومد. در واقع بیزار هم بود. چیزی که راجع به توی مزرعه موندن و دوست داشت زمین‌های اطراف بود. وقتی زمین‌ها رو میدید به وجد می اومد و تمام مدت با خودش تصویرسازی می کرد که اگر توی این زمین‌های وسیع به جای دار و درختی که وجود داره مثلا سازه‌های بزرگ ساخته شه، چقدر همه جا زیباتر میشه. یک مقدار زندگی فرانک رو بزنیم جلو و برسیم به دوران نوجوانیش، وقتی که دبیرستانی شده. توی دبیرستان یه مقدار تغییر رفتار توی فرانک به وجود میاد. مثلا اینکه خیلی به دروغگویی معروف شده بود. در واقع راجع به هر چیز ریز و درشتی به همکلاسی‌ها و اطرافیانش دروغ میگفت. این دروغ‌ها رو انقدر ادامه میده تا زمان دانشگاهش. وقتی که توی دانشگاه بود به تمام دوستاش و همسن و سالاش دروغ میگفت. حالتی که من دوران دبیرستانم یه مدرسه مخصوص معماری رفتم، در حالی که اینطور نبود. یک مدرسه نرمال رفته بود. حتی موقعی که توی دانشگاه شروع میکنه به خوندن حقوق، وقتی افراد غریبه رو توی زندگیش میدید، افرادی که توی خود اون دانشگاه نبودن و خبر نداشتن که فرانک سال چندمیه، چه رشته‌ای داره میخونه، بهشون به دروغ میگفت که آره من حقوق خوندم، درسم تموم شده. خیلی راجع به جزئیات زندگیش به همه دروغ میگفت یا اطلاعات غلط در اختیار اطرافیانش قرار میداد. البته نمیشه خیلی فرانک رو جاج کرد، میشد گفت اقتضای سنشه. خیلی از آدم‌ها هستن توی دوران نوجوانی و جوانی خوششون میاد بلاف بزنن، خوششون میاد یه ذره بزرگ نمایی کنن و فرانک هم جزو این آدم‌ها بود. به هر حال توی دوران تحصیلش این موقعیت رو در اختیارش قرار میدن که یک ساختمونی برای بخش ساینس، برای بخش علوم و علم و اینا توی دانشگاهشون بسازه. و این اولین باری بود که فرانک یک سازه‌ای رو خلق میکنه. اما خب وسطای این پروژه پشیمون میشه و تصمیم میگیره بره به شیکاگو. ما الان رسیدیم به سال 1871 و توی این دوران یک آتش خیلی بزرگی توی شیکاگو اتفاق میافته. در اثر این آتش سوزی خیلی از خونه ها خراب میشه، خیلی از سازه ها، خیلی از ساختمون ها از بین میره، نابود میشه و یه حالتی بود که شده بود بهشت معمارها برای اینکه سریع خودشون رو به شیکاگو برسونن و سفارش ها و پروژه های جدید رو قبول کنن. این میشه که فرانک هم تصمیم میگیره بره توی شیکاگو به امید اینکه الان برای من شیکاگو پر از موقعیت های شغلی. اما مادرش رو فراموش نکنیم. مادرش بسیار مخالف بود که فرانک میخواد تنها بره شیکاگو زندگی کنه. خب گفتیم خیلی به پسرش وابسته بود، خیلی پسرش رو دوست داشت. از اینایی بود که پسر اصلم، قند و نباتم، قربون دست و پای بلورید برم داری از دیوار میری بالا و خواهش میکنم بدون من هیچ جا نرو. فارغ از این که فرانک الان دیگه بالغ شده، الان از دوران نوجوانی در اومده و باید بره دنیا رو اکتشاف کنه، اما مادرش این تصور رو نداشت. اینقدر با فرانک صحبت میکنه، خواهش میکنم نرو، تلاش بر این که بتونه منصرفش کنه از این تصمیم، اما فرانک مرغش یه پا داشت. میگفت من الا بلا باید به شیکاگو برم، آینده شغلی من اونجاست. مادر فرانک وقتی میبینه از صحبت کردن با فرانک خودش جوابی نمیگیره، به یکی از پسراش میگه، به یکی از برادرهای فرانک میگه که ببین حرف منو که گوش نمیکنه، تو برو باهاش صحبت کن، شاید تو بتونی نظرش رو تغییر بدی. برادر فرانک هم میره با فرانک صحبت میکنه. خیلی هم صحبت کردنش واقعا از نظر من عجیب بود، خیلی عجیب غریب سعی میکنه قانعش کنه. میره بهش اینطوری میگه که ببین تو اگر بخوای بری شیکاگو غرق در کار کردن میشی و وقتی غرق در کار کردن بشی دیگه وقت برای دوست دختر پیدا کردن و ملاقات و قرار گذاشتن با زنهای دیگه پیدا نمی‌کنی. آدمایی که فقط صبح تا شب کار میکنن هیچ زنی تو زندگیشون دیگه پیدا نمیشه. تو که نمیخوای موقعیت ها و شانس های زندگیت رو از دست بدی. خب خیلی حرف عجیبیه، اما فرانک باز اینجوری بود که اوکی who cares، من اصلا نمیخوام با زنا برم سر قرار، معماری برای من مهمتره. پس صحبت کردن برادرش هم هیچ تأثیری توی تصمیم فرانک نداشت. مادرش وقتی میبینه که نه، مثل این که فرانک واقعا جدیه، حرف برادرش رو که گوش نداد، حرف منی هم که این همه منو قبول داره گوش نمیده و اصرار داره بره شیکاگو، میگه خیلی خوب باشه اوکی، میخوای بری شیکاگو منم باهات میام.
یه جوری به فرانک چسبیده بود که قوی ترین چسب ها هم به یک جسم اینجوری نمی چسبه. به هر حال با پسرش دوتایی میرن به شیکاگو. توی شیکاگو توسط مادرش با یک خانومی آشنا میشه. مادرش این خانم رو توی کلیسا ملاقات کرده بود. این دو نفر رو با هم آشنا میکنه و از طریق این خانم میتونه با گروه‌های بیشتری از افرادی که معمار هستن و یا روی معمارها سرمایه گذاری میکنن آشنا شه. در واقع این خانم کانکشن های خیلی قوی داشت و این افراد رو، این گروه ها رو در اختیار فرانک قرار میده. الان فرانک وارد دنیای معمارها شده، با افراد مشهور، نامی، سرمایه گذار، پولدار بیشتر آشنا شده و یک سره داره باهاشون حرف میزنه و میره سر قرار. این میشه که شخصیتش رو هم خیلی تغییر میده. فرانکی که یک مقدار خجالتی بود و همش چسبیده بود به مادرش، تبدیل میشه به یک شخص برونگرا. به ظاهرش شروع میکنه بیشتر اهمیت دادن، شب زنده داری میکرد، مدام با آدمهای مختلف قرار میذاشت و میدیدشون. یعنی اصلا شخصیتش نسبت به اون کاراکتری که توی شهر خودشون داشت زمین تا آسمون فرق میکنه. این تغییر ظاهری و رفتار و عادت جواب هم میده. هی با افراد بیشتری کانکشن میزنه و 2 تا از این آدم‌هایی که خیلی با فرانک صمیمی میشن، 2 تا آقایی بودن که اون زمان بین معمارها بسیار معروف بودن و شهرت خیلی زیادی داشتن. هر کسی که با این آدم‌ها میگشت رو اعتبارش میرفت و این میشه که فرانک هم کم کم تبدیل میشه به یک شخص معروف و مشهور. پروژه های مختلف دستشون میگرفتن و فرانک شروع میکنه به زیاد پول درآوردن. اما فرانک یه چیز دیگر رو هم در کنار اون هنر و استعداد و خلاقیت از پدرش به ارث برده بود. اونم افتضاح بودن توی سرمایه گذاری بود. فرانک اصلاً بیزینسمن خوبی نبود، اصلاً توی پول درآوردن و مهارت این که چجوری پول رو مدیریت کنه، چطور خرج کنه، چطور سرمایه گذاری کنه هیچ استعدادی نداشت. و یادتونه دیگه گفتیم پدرش رفت چند تا کلیسا خرید، پولاشو همه رو به باد داد، در آخرم اون کلیساها هیچ نتیجه ای نگرفت. فرانک هم دقیقا همین مدلی بود. خوب داشت پول در می آورد اما نمیتونست این پولها رو خیلی خوب مدیریت کنه. در واقع اینجوری بهتون بگم هزینه‌هاش خیلی بیشتر از درآمدش بود و خب این یعنی یه جای کار شما داره میلنگه دیگه. شما باید یه بالانس این وسط به وجود بیارید. این میشه که کلی بدهی بالا میاره و حالا باید این بدهی‌ها رو صاف کنه. پس در کنار اون پروژه‌های بزرگی که با این افراد مشهور میگرفت دستش، شروع میکنه به تنهایی هم کار کردن. پروژه‌های کوچیک کوچیک دستش میگرفت بلکه بتونه یک مقدار این مشکلات مالی رو منیج کنه تو زندگیش. توی این پروژه‌های تکی که میگرفت دستش 9 تا خونه میسازه. این خونه‌ها خیلی چیزای خاصی نداشتن، خونه‌های تقریبا معمولی بودن، خونه‌هایی که شاید شما هر جایی ببینید، ولی خب یه پول بخور و نمیری به فرانک میداد که بتونه حداقل قرضاش رو صاف کنه. اما کم کم فرانک شروع میکنه توی سازه‌های بعدی خلاقیت به خرج دادن. یه مدل پنجره‌های جدید رو میاره، استایل خونه رو عوض میکنه، چیزهایی که الان ما زیاد میبینیم توی معماری استفاده میشه اما اون زمان مد نبود، جدید بود برای مردم یا حتی برای بعضی‌ها عجیب بود. من نمیخوام خیلی وارد بحث معماری بشیم در این پرونده، ولی یک توضیح خیلی خیلی کوچیکی میدم برای اشخاصی که فرانک رو اصلا نمیشناسن و با کارش آشنا نیستن. ببینید مثلا اون زمان استایل اکثر خونه ها یه قاب خیلی سنتی مجلسی و سلطنتی داشت و کاری که فرانک داشت میکرد یه کار پست مدرن حساب میشد. خب پست مدرن چیه؟ یه چیزیه که شما میای تابوها رو از بین میبری، میشکنی، سنت ها رو میذاری کنار و یه حس و حال جدید به اون کارت میدی دیگه. این یعنی این که بعضی‌ها از کار فرانک خیلی خوششون میومد، بعضی‌ها هم متنفر بودن از مدل معماریش. ولی فرانک یک خصوصیت اخلاقی بدی هم داشت که این اخلاقش یک مقدار به کار و اعتبارش ضربه میزد. گفتیم یه سریا ممکن بود از سازه‌های فرانک خوششون بیاد، یه سریا هم ممکن بود اصلا خوششون نیاد دیگه. و وقتی یک نفر از کار یکی دیگه خوشش نمیاد ممکنه هر نوع کامنتی بذاره، ممکنه مؤدبانه نقدش کنه، ممکنم هست با نهایت بی‌ادبی نقدش رو انجام بده. اکثر آدم‌های معروف و مشهور توی چنین شرایطی
وقتی کامنت منفی میگیرن، کامنت توهین‌آمیز میگیرن، معمولاً عبور میکنن، هیچی نمیگن، میگن حالا کامنت این آدمم اینه دیگه، شخصیتش در این حد دیگه، چی بهش بگم. اما فرانک اینطوری نبود. فرانک وای میستاد تا اونجایی که میتونست با این آدم‌ها کلکل میکرد، بحث میکرد و در انتها هم فوشو میکشید بهشون. خیلی بددهن بود. و حالا مردم جوری شده بودن که میگفتن این فرانک رایت هست، سازه هاش خیلی عجیب غریبه، سازه هاش خیلی بده و خیلی هم بی تربیت و بددهنه. همه اینا باعث میشه یک شهرت بدی پیدا کنه. این شهرت بدی که پیدا میکنه انقدر هی رفته رفته بدتر و بدتر میشه که فرانک به جایی میرسه که دیگه هیچ کس دلش نمیخواست باهاش کار کنه. فرانک یه دوستی داشت به نام سالیوان که این سالیوان مدل معماریش میشه گفت همون معماری بود که باب اون زمان بود و یه ذره سبک و حالت سنتی و سلطنتی داشت و یک مقدار هم میشه گفت پست مدرن درش ادغام شده بود. به هر حال طرحهاش خیلی با فرانک یکی نبود و فرانک میگه من از طرحهای تو خوشم نمیاد، خیلی جسارت توی کارات نیست. سالیوان هم خیلی از طرحهای فرانک خوشش نمیومد. میگفت ساخت و سازهایی که داری انجام میدی قشنگ نیست، مردم دوستشون ندارن، راه و روشت رو عوض کن، بیا به سبک من کار کن، بیا با هم یه سری کارها رو انجام بدیم. فرانک خب طبیعتاً باش مخالف بود دیگه. سر این موضوع خیلی با هم اختلاف نظر داشتن و به خاطر همین اختلاف نظر یه مدت از هم دور میشن. یعنی الان دوره‌ایه که فرانک کاملاً تصمیم گرفته تا خودش تنها کار کنه. ولی وقتی که شهرتش خیلی بد میشه دوباره رو میاره به سمت سالیوان و بهش میگه که ببین تو درست میگفتی، من باید بیام سراغ همون سبکی که تو داری کار میکنی، سبکی که مردم بهش عادت دارن، مردم بهش اعتماد دارن و دوباره ارتباطش رو با سالیوان قوی تر میکنه. حالا این داستانش خیلی مفصل، داستان ارتباطش با سالیوان. من دارم خیلی خیلی خلاصه براتون تعریف میکنم، خیلی کوتاه میگم. بعد از یه مدت صمیمی شدن میره و تمام ایده ها و طرحهای سالیوان رو میدزده، فرار میکنه، شروع میکنه بر اساس طرحهای سالیوان یه تغییرات ریزی توشون میده و مشغول به کار میشه. خب کاملا طرحهاش دزدی بود دیگه و این موضوع رو هم سالیوان میفهمه، میاد سراغش، شدیداً با هم دعوا میکنن، بهش میگه تو با دوز و کلک با من دوباره دوست شدی، تو طرحها و ایده های منو دزدیدی. تو خیابون یک دعوای بسیار مفصلی میکنن با هم، ولی خب فایده ای نداشت. چی کار میخواست بکنه؟ به هر حال فرانک با ساخت و سازهای جدیدش، با طرحهای دزدی جدیدش میشه گفت میتونه یک اسمی در کنه به قول خودمون و دوباره شهرتش رو به دست بیاره. و همین موقع ها بود که با یک خانومی آشنا میشه به نام کاترین رو کیتی هم صدا میکردن و من حالا ممکنه در طول کیس هم کاترین بهش بگم هم کیتی. ما الان توی سال 1889 هستیم. فرانک 22 ساله است، کاترین 16 ساله. زمانی که هم رو ملاقات کردن توی یک پارتی همو دیده بودن. از این مهمونیایی بود که باید لباسهای خاص می پوشیدن، به اصطلاح بهشون میگن کاستوم پارتی. من نمیدونم حالا ایران ما همچین مهمونی هایی داریم یا نه. به هر حال داشتن توی اون مهمونی میرقصیدن، در حین رقص میخورن به هم دیگه و وقتی با هم چشم تو چشم میشن یهو از هم خیلی خوششون میاد. شروع میکنن با هم صحبت کردن و این میشه که کل شب رو توی اون مهمونی با هم وقت میگذرونن. این رابطه قوی و قوی تر میشه در حدی که چند ماه بعد با هم ازدواج میکنن. فرانک تصمیم میگیره حالا که ازدواج کرده اولین خونه رو برای خودش بسازه و این کار رو هم میکنه. این خونه به مرور زمان هی اتاقاش بیشتر میشه، این خونه رو عوض میکنن، میرن توی یه خونه جدید. چرا؟ به خاطر اینکه الان با هم 6 تا بچه داشتن. من دیگه خیلی جزئیات زندگی مشترکشون رو تعریف نکردم چون چیز قابل توجهی ندیدم، ولی خب هی فرزندآوری نتیجهش این میشد که فرانک بخواد این خونه رو عوض کنه و بره یه خونه جدید بسازه و خب خونه هاش رو هم چون خودش میخواست توش زندگی کنه، دقیقاً همون مدلی که دوست داشت میساخت. براش مهم نبود کسی خوشش بیاد یا نه، مهم این بود که خودشون خونه ها رو دوست داشته باشه و خونه ها هم استایل مدرن داشت توی اون زمان. کم کم نظر همسایه ها جلب میشه به
خونه‌های فرانک. حالتی بودن که می‌دیدن اداره خونه‌های جدید توی یه سری از محله‌ها ساخته میشه و چقدر این خونه‌ها جالبن، استایلشون متفاوته. میدونید وقتی ما بین یه سری از استایل‌های همیشگی یهو یک سازه متفاوت بیاد، خب خیلی نوتیسیبل هست دیگه و این اتفاق هم برای همسایه‌ها میفته. شروع میکنن تحقیق کردن که این خونه‌ها متعلق به کیه، چه کسی یا چه کسانی دارن این خونه‌ها رو میسازن که میرسن به اسم فرانک. میرن باهاش صحبت میکنن و بهش میگن که ببین ما خیلی از خونه‌هایی که تو ساختی خوشمون اومده و بیا خونه‌های ما رو هم همین شکلی بازسازی کن. خب این که مستقیم با خود فرانک کار کنن برای هر دوشون سود بود دیگه. همین که فرانک مستقیم مشتری رو پیدا میکرد و همین که اون آدم‌ها همسایه‌ها هم نمیخواست به خاطر پیدا کردن حالا یه سری معمار و طراح و اینا برن توی شهرهای خیلی بزرگ و یک عالمه به ایجنسی ها بخوان پورسانت بدن یا پروسه خیلی بیشتر طول بکشه. میشه گفت یک معامله دو سرسود بود برای هر دوشون. فرانک شروع میکنه به ساختن یک عالمه خونه توی اون مناطق. این خونه ها تا به امروز هم هست، ارزش های خیلی زیادی هم پیدا کردن، جوری که بعضی وقتا صاحب خونه ها تور به مردم میدن. مردم میتونن بلیط تهیه کنن و بیان داخل این خونه ها رو ببینن. ولی به هر حال برگردیم باز به خط زمانی که توی پرونده هستیم. برگردیم به زمانی که فرانک خونه ها رو ساخته و یک رفتار عجیبی نشون میده. یه وقتا یواشکی میرفت خونه افرادی که براشون خونه ساخته بود و وقتی که خونه نبودن داخل خونهشون رو نگاه میکرد. چرا؟ که ببینه دکور داخل خونه چطوریه. اگر دکوری میدید که خوشش نمیومد، دکور رو واسه خودش تغییر میداد. لوازم خونه رو عوض میکرد و خب این خیلی کار فریکیه دیگه. تو خونه رو ساختی، دستت درد نکنه، خیلی خلاقیت به خرج دادی، ولی دیگه به تو ربطی نداره یه نفر داخل خونه‌شو چه جوری دلش میخواد دیزاین کنه و بسازه. و اینکه یواشکی وارد خونه آدم‌ها بشی، نمیدونم برای من یکی عجیبه. باز یه مقدار دیگه بزنیم جلو، بین سال 1900 تا 1910 فرانک حدود 50 تا خونه رو ساخته بود و خیلی هم سرش شلوغ بود. آدم‌های مختلفی می اومدن، حاضر بودن بهش پول‌های زیادی بدن تا این براشون خونه طراحی کنه. ولی این بخش اخلاق فرانک رو هم فراموش نکنیم که گفتیم اصلاً سرمایه گذاری بلد نبود، بیزنسمن موفقی نبود. دوباره برگشته بود به اون بخش از خصوصیات اخلاقیش که نمیتونست هیچ پولی رو سیف کنه و هزینه‌هاش دوباره بیشتر از درآمدش بود. پس باز دوباره میره زیر یک عالمه قرض. حالا شاید براتون سوال باشه که چجوری انقدر به این آدم پول قرض میدادن؟ بانک چجوری اعتبار میکرد تا انقدر پول در اختیار این آدم بدقول و بد حساب قرار بده؟ ببینید اون زمان بانک مثل الان نبود که شما رو از 1001 فیلتر رد کنه و بعد بیاد یه چوسلونی بهتون بده. نه، این مدلی نبود. حالتی بود که شما میرفتید توی بانک، میگفتید من شخص معروفیم، مشهورم، یارو با لبخندت حال میکرد، با قیافت حال میکرد، با عطری که زده بودی حال میکرد، احساس میکرد تو داری خیلی خوب صحبت میکنی، رو حرفات میشه حساب باز کرد و حالا شاید یکی دوتا تحقیق هم میکردن، شاید هم نمیکردن و یهوی مبلغی رو در اختیارت قرار میدادن. اما الان اینطوری نیست دیگه. الان آدم باید تا سایز کف پاشم به بانک بده، حالا آیا بهش لون بدن آیا ندن. و از این طریق اون زمان فرانک خیلی زیاد لون میگرفت از بانک. میرفت میگفت ببینید من آدم معروفیم، من این همه سازه دارم، من مثلا برای فلان بیزنس به پول نیاز دارم و بانک هم بهش اعتماد میکرد و پول رو میداد. الان هم فرانک توی پس دادن پرداختی وام‌هاش مونده بود. در رابطه با این قرضا و بدهیاش یه اتفاق جالبی هم میفته. من خندم گرفته بود وقتی داشتم این اتفاق رو بررسی میکردم. یکی از کسایی که بهش پول قرض داده بود زمان پرداخت این پول براش گذشته بود. خیلی وقتم بود که گذشته بود. فرانک باید چندین ماه پیش این پول رو باهاش تصفیه میکرد و این کار رو نکرده بود چون که خب پولی نداشت. این آدم یه بار میره سراغ فرانک و با یه حالت استرس و اضطراب به فرانک میگه که پس چرا پول منو نمیدی؟ مدتش گذشته. من به اون پول نیاز دارم. من روی حرف تو روی زمانی که گفته بودی حساب باز کردم. و خب این آدم خیلی آشفته بود دیگه. فرانک خیلی ریلکس و کول این آدم رو نگاه میکنه و بهش میگه که الان تو خیلی نگرانی که به من پول قرض دادی؟ و اون آقا اینجوری بود که خب آره خیلی نگرانم. نمیدونم تو کی میخوای به من این پرداختی رو انجام بدی. فرانک دوباره همجوری ریلکس نگاش میکنه، میگه خب اگه تو نگرانی لزومی نداره من هم نگران باشم.
چرا باید هر دوتامون سر یه موضوعی نگران باشیم؟ نگرانی من و تو با هم که این موضوع رو حل نمیکنه. تو نگران باش، منم به فکر اینم که چجوری این پولو برگردونم. خب این جوابش واقعا برای من خنده‌دار بود که چقدر ریلکس داره به یک آدمی که احتمالاً قلبش اومده تو دهنش و خیلی استرس داره که اگر این آدم به من پولمو برنگردونه این حرفا رو میزنه و از طرفی هم حرفش منطقیه. واقعا دو نفر اگر راجع به یه موضوع نگران باشن اتفاقی نمیفته. مهم اینه که چطور اون مشکل رو حل کنن. یه مقدار راجع به همسرش کیتی بهتون بگم. کیتی این روزا خونه است، در حال بزرگ کردن 6 تا بچه و فرانک داره راه میره و برای همسایه‌ها خونه میسازه. یکی از مشتریاش که میخواستن خونه براشون از سمت فرانک ساخته بشه یه زوجی بودن به اسم ادوین و مارتا. این زوج بچه داشتن و مارتا بچه دومشون رو هم باردار بود. مارتا یه زن فمینیست بود و فراموش نکنیم ما داریم از دوره‌ای صحبت میکنیم که فمینیسم نوپا هست. هنوز خیلی توی جوامع شناخته نشده و خیلی ها روش گارد دارن. مارتا زن خیلی مدرنی بود، علاقه داشت به پوشش جدید، افکار و عقاید نو جدید و همینطور خونه‌های جدید. مارتا بسیار مستقل بود، بسیار باهوش بود توی اون زمان که خیلی از خانم‌ها شرایط رفتن به دانشگاه رو نداشتن. حالا از سمت خانواده هاشون بهشون این اجازه داده نمیشد، از سمت همسرشون این اجازه رو دریافت نمی‌کردن. این اجازه تحصیلشون رسما دست اطرافیانشون بود، یا اینکه خودشون خیلی علاقه نشون نمیدادن به اینکه درس بخونن. مارتا فوق لیسانس گرفته بود، اما مارتا به فوق لیسانس راضی نبود، همچنان داشت تحصیلاتش رو ادامه میداد تا بتونه مدرک دکتراش رو هم بگیره. میدونید از این مدل اخلاقهایی داشتش که دوست نداشت بشینه توی خونه و بچه بزرگ کنه، چیزی که ما این روزها توی جامعه خیلی زیاد از سمت زنان میبینیم، اما اون زمان واقعا برای مردم عجیب بود. مسئولیت یک زن میدونستن که باید چون تو زنی مادر بشی و بمونی از بچه‌هات مراقبت کنی، بقیه امورات دنیا باید به عهده مردا باشه و مردا بگردونن. مارتا یه جوری داشت برخلاف این جهت آبی که اون زمان بود شنا می‌کرد. خیلی هم عاشق چیزهای پرهیجان بود. سفر زیاد میرفت، حتی خیلی وقتها اگر همسر و بچهش نمیتونستن همراهیش کنن خودش تنهایی میرفت سفر. مارتا به چند زبان زنده دنیا هم مسلط بود. در جریان ساختن خونه برای مارتا و ادوین، فرانک متوجه خصوصیت اخلاقی مارتا میشه و به شدت از مارتا خوشش میاد. ببینید شخصیتی که مارتا داشت دقیقاً نقطه مقابل شخصیت و کاراکتری بود که کاترین داشت. کاترین حالتی بود که دوست داشت بمونه خونه، ظرف بشوره، رخت بشوره، خونه رو مرتب کنه، بچه‌ها رو بزرگ کنه، به تربیتشون بپردازه، مثلا کارهای باغبونی رو انجام بده. حالا هر از گاهی دوست داشت بیان خونش با هم یه گپی بزنن. یک هاوس وایف به معنای واقعی. اما مارتا از این کارها بیزار بود، متنفر بود از انجام کارهای خونه. عاشق این بود که بره دنیا رو اکتشاف کنه، بره درس بخونه، سراغ علم باشه، بره دنیا رو بگرده. و خب این رو هم من بگم کاترین به اجبار فرانک این کارها رو نمی‌کرد. یعنی فرانک اونطوری نبود که به کاترین بخواد بگه تو باید بمونی خونه بچه‌ها رو بزرگ کنی و زورش کنه. کاترین خودش علاقه داشت. این تفاوت خصوصیات اخلاقی که همسرش داشت و یک زن دیگه‌ای رو می‌بینه خیلی براش جالب بود، خیلی براش تازگی داشت. فرانک حالتی بود که چندین و چند سال بود فقط داشت کاترین رو میدید و فکر می‌کرد خب همه زن‌ها اینجوریان دیگه. همه زن‌ها حالتی هستن که دوست دارن بمونن تو خونه فقط کار کنن و همسرانشون هم برن بیرون از خونه کار کنن. اما حالا داشت مارتا رو میدید که دقیقاً نقطه مخالف همسر خودشه و این خیلی براش جالب بود. مارتا حتی خیلی وقتا اگر میخواست بره درس بخونه یا کاری انجام بده یا سفر بره نمیذاش بچه داشتن مانعش بشه، برای بچه‌هاش پرستار میگرفت، در حالی که بهترین مراقبت از بچه‌هاش میشد به فعالیت‌های شخصی خودش هم میرسید. هیچ وقت نمیذاش فعالیت‌های شخصی همسرش جلوی پیشرفت و موفقیت خودش رو بگیره. یعنی حالتی نبود که بگه باشه اوکی من کوتاه میام، من از آرزوهام میگذرم، تو که شوهرمی برو به آرزوهات برس. نه، فرانک انقدر تو پر و پاچه مارتا میپیچه
انقدر باهاش به قول خودمون لاس خشکه میزنه، اصطلاح بهتری براش نمیتونم پیدا کنم، که در نهایت رابطه عاشقانه مخفی این دو نفر با هم شروع میشه. این رو هم فراموش نکنیم، مارتا هم متأهله، فرانک هم متأهله. البته این ارتباط بینشون هم اونجوری نبودش که بعد 1-2 ماه دیدن یهو شروع کنن به رابطه مخفی عاشقانه. تقریبا 4-5 سالی مدام داشتن همو میدیدن، با هم کار میکردن، با هم حرف میزدن، در رفت و آمد بودن و بعد از 4-5 سال بالاخره رابطه عاشقانه مخفی بینشون شروع میشه. الان دیگه فرانک خونه مارتا و ادوین رو ساخته بود و عملا نباید دیگه کاری باهاشون میداشت، ولی باز این رفت و آمدها رو نگه داشته بود. به بهانه‌های مختلف میرفت و بهشون سر میزد. مثلا میگفت که از فلان دکور خونتون خوشم نیومده، یه پیشنهاد دیگه ای دارم، و همچین بهانه‌هایی می آورد تا بتونه ارتباطش رو با مارتا نگه داره. خب فرانک یک توجیهی هم برای کاترین داشت دیگه، میگفت اینا مشتریهای قدیمی منن، خونه‌شون هنوز ساخته نشده، و کاترین هم هر موقعی که فرانک میخواست بره مارتا رو ببینه میگفت مشتریاشن دیگه، کلاینتن، داره میره اونا رو ببینه، داره میره کارشون رو انجام بده. برای همین اصلا به هیچ چی شک نکرده بود. درسته که ادوین همسر مارتا و کاترین همسر فرانک سرشون به زندگی خودشونه و به پارتنرهاشون اعتماد دارن، اما همسایه‌ها اینطوری نیستن و همسایه‌ها مخصوصا در اون زمان تلویزیون نداشتن، اینترنت نداشتن، عاشق این بودن فقط تو کار هم فضولی کنن، رک بخوایم بگیم. خیلی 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 براشون جالب بود این رفت و آمدهای فرانک با مارتا، در حالی که خونه دیگه تموم شده. و این میشه که ارتباط مارتا و فرانک میشه تاپیک اصلی غیبت همسایه ها. وقتی که غیبت توی همسایه ها زیاد بشه، یه سری حرفا زیاد دهن به دهن بچرخه، یک راز دیگه مخفی نمیمونه. پس اینطوری میشه که راز ارتباط مخفی این دو نفر هم انقدر توی همسایه ها میپیچه تا بالاخره به گوش پارتنرهاشون میرسه. پارتنرهاشون میفهمن، یه قوقایی تو زندگی هر دوشون به پا میشه و معمولا توی چنین شرایطی وقتی آدم‌ها یک خیانتی میکنن و پارتنرشون میفهمه، اینطورین که باشه عزیزم، مثلا ببخشید، من سعی میکنم ارتباطم رو با اون آدم قطع کنم، من عاشق زندگیمونم، و تلاش میکنن که یک جبرانی بکنن. اما مارتا و فرانک اینطوری نبودن. موقعی که همسراشون بهشون میگن تو داری به ما خیانت میکنی، میگن آره داریم میکنیم، ما همدیگر رو خیلی دوست داریم. و بهشون 2 آپشن میدن، به همسرانشون میگن که یا شما هم میتونید با ارتباط ما 2 با هم کنار بیاید، و یا اینکه ما باید با هم زندگی کنیم. یعنی مثلا مارتا میگه من و فرانک، و فرانک میگه من و مارتا باید بریم با هم زندگیمون رو ادامه بدیم، ولی ما همو ول نمی‌کنیم. خب طبیعتاً پارتنراشون که نمیتونستن قبول کنن باشه اوکی تو در کنار ما، پاش برو با یکی دیگه هم زندگی تو ادامه بده. و اینجوری میشه که این 2 نفر تصمیم میگیرن همه چیز رو رها کنن و برن یک سفر جدید، یک ورق جدید توی زندگیشون رو با هم آغاز کنن. فرانک کیتی رو با 6 بچه‌ای که داشت پشت سرش میذاره، مارتا هم 2 بچه‌ای که داشت رو رها میکنه و هر دو با هم دیگه میرن به برلین. البته این رو من باید بگم فرانک فقط بچه‌ها رو پیش کاترین ول نکرده بود، تمام قرض و بدهیاش رو هم گذاشت رو دوش کاترین و رفت. کاترین مونده بود در حالی که هیچ شغلی نداره، گفتیم خانه‌دار بود، هیچ منبع درآمدی نداره، 6 بچه داره و یک عالمه قرضی که فرانک بالا آورده. حتی روزی که فرانک تمام لوازمش رو جمع میکنه و خونه رو برای همیشه ترک میکنه، یه دونه قبض خرید رو هم روی کابینت میذاره. این قبض خرید مبلغش $900 بود. ببینید $900 پول خیلی زیادیه اون زمان. همین الان هم یه کسی که خیلی دست و بالش باز نیست و شغلی نداره، پرداخت $900 براش میتونه سخت باشه، چه برسه به اون زمان. فرانک حتی به خودش زحمت نداده بود، بابا حداقل این $900 بیلی که دارم رو پرداخت کنم، بعد دستامو بگیرم به فلانم و پاشم برم. و اگر بخوام معادل $900 اون زمان رو به پول الان بگم، یه چیز هولوش $27,000 بود. فکر کنید همسر شما بهتون خیانت کنه، ولتون کنه با بچه، با بدهیایی که داره، $27,000 قبض رو هم واسهتون بذاره که شما پرداختش کنید. حالا شاید پیش خودتون بگید خب حالا دمش گرم، حداقل دم رفتنی رفت 4 خرید کرده از گروسری شاپ، اینا مایحتاج خونه است، حالا پولشو خودش نداده. نه خیر، این $900 پول
مایحتاج و لوازم برای خونهشون نبود. پول خاویار و شامپاین ها و مشروب هایی بود که توی این چند وقت، توی همین چند روز اخیر قبل از اینکه خونه رو ترک کنه رفته بود تا برای خودش و مارتا بخره، برای خوشگذرونیاشون. و حالا بیل اینا رو باید کاترین پرداخت میکرد. به هر حال گفتیم فرانک و مارتا رفتن به برلین. اونجا هم فرانک مشغول حرفه معماریش بود، با آدم‌های جدید آشنا میشه، وارد گروه‌های مختلف میشه، سعی میکنه که نتورکینگش رو قوی کنه، با افراد مختلفی ارتباط برقرار کنه. مارتا هم گفتیم خیلی باهوش بود، مدرک‌های مختلف داشت، چند تا زبان مختلف بلد بود، به سرعت میتونه شغل‌های زیادی پیدا کنه در رابطه با ترجمه. اونم نه ترجمه هر چیزی، ترجمه اشعار مختلف. پس شغل هر دوشون الان عالیه و درآمدشون هم داره هی بیشتر و بیشتر میشه. این رو هم باید بگم چون فرانک آدم معروفی شده بود، این خیانتی که میکنه، این ترک کردن شیکاگو و رفتن به برلین، ساختن یک زندگی جدید با معشوقش، تمام اینا نظر خبرنگارا رو جلب میکنه. اخبارشون خیلی داغ شده بود و پاپارازی هر جا که پیداشون میکردن ازشون محتوا تولید میکردن. پخش شدن اخبار زندگی این دو نفر، یعنی که همسرانشون، یعنی کاترین و ادوین، مدام حالا در حالی که دیگه پارتنراشون توی زندگیشون نیستن و بهشون خیانت کردن، مجبورن که این اخبار رو ببینن، تو روزنامه ها بخونن یا از در و همسایه و دوست ها بشنون. خب خیلی اذیت کننده است دیگه. کاترین همینطوری به شدت قلبش شکسته بود به خاطر خیانتی که فرانک کرده و درگیر بدهی‌های مالی فرانک هم شده بود، در حالی که اصلا نمیخواست این اتفاقات توی زندگیش بیفته. ادوین هم از این نظر ناراحت بود که میگفت فرانک همسر منو دزدیده. فرانک کاری کرد که مارتا منو بچه‌ها رو ول کنه و باهاش بره. مارتای من همچین آدمی نبود. بعد حالا این دو نفر هی داشتن اخبار پارتنراشون هم میشنیدن که دارن با هم توی برلین لاف میترکونن. خب واقعا به نظر من اذیت کننده است. اما وقتی که اطرافیان با کاترین صحبت میکردن که تو ناراحت نیستی فرانک باهات این کارو کرد، ناراحت نیستی فرانک گذاشت رفت با یه زن دیگه، این همه بدهی واسط گذاشت، کاترین از فرانک دفاع میکرد. میگفت مرد دیگه به یه ذره زمان برای خودش نیاز داره. من مطمئنم دلش برای من تنگ میشه، دلش برای بچه‌ها تنگ میشه و دوباره برمیگرده پیشمون. مردا اینطورین، میرن دوراشونو میزنن، دوباره برمیگردن پیش آدم. در حالی که کاترین همچین طرز فکری داره که همسر من میره دوراشو میزنه برمیگرده، فرانک و مارتا هم واقعا توی برلین دارن دوراشونو میزنن و نمیخوان برگردن. یک زندگی بسیار لاکچری برای خودشون درست کرده بودن، حسابی بریز و به پاش داشتن و خب طبیعتاً وقتی شما انقدر زندگی لاکچری برای خود درست کنی، یعنی مخارجت خیلی زیاده دیگه. مخارجشون بیشتر از درآمدشون بود و دوباره به پیسی میخورن. پولشون تموم میشه و فرانک اینجا میگه که نگران نباش مارتا، من آدم معروف و مشهوریم، فقط کافیه برم توی یکی از بانک‌های برلین خودم رو معرفی کنم و اونا به من چندین هزار دلار پول قرض میدن. این پول رو میزنیم تو فلان کار، ازش بیشتر در میاریم و بدهیامون صاف میشه. میره توی یکی از بانک‌های برلین، میره توی چند تا از بانک‌های برلین، با چند تاشون صحبت میکنه، اما هیچ کدوم از مدیریت‌ها و رئیس‌های بانک حاضر نبودن به فرانک پولی قرض بدن. چرا؟ در جریان این اخبار بدی که راجع به فرانک پخش شده بود، هیچ کس به فرانک اعتماد نداشت. بانکدارا اینطوری بودن که داداش تو به زنت با 6 تا بچه خیانت کردی و ولش کردی رفتی، ما چطوری میتونیم به تو اعتماد کنیم؟ کسی که به همسر خودش خیانت میکنه و رهاش میکنه آدم مطمئن و امنی نیست. تو میای از ما هم پول قرض میگیری، به ما دیگه نمیدی. ببینید فرانک دیگه اون با این خیانتی که کرده بود دیگه اون اعتبار سابق رو نداشت. در نهایت بعد از گذر چند ماه دیگه فرانک دوباره برمیگرده سر خونه و زندگیش. برمیگرده پیش کاترین و 6 تا بچهش. کاترین هم اینطوری بود که دیدید گفتم فرانک میره دوراشو میزنه و بعد دوباره برمیگرده چون دلش برای من و بچه‌ها تنگ شده. اما واقعیت اینه که فرانک به خاطر این برگشته بود که پولاش تموم شده بود. هیچ اعتباری نداشت. همه به چشم یک مرد هرزه یا خیانتکار نگاهش میکردن و بهش پولی قرض نمیدادن. اعتبارش رو از دست داده بود. پس با این کار به اطرافیانش میگه که ببینید من اشتباهمو متوجه شدم.
دوباره مرد خانواده‌ام. برگشتم پیش خانواده و همسرم. به من پول قرض بدید. چون دقیقاً چند وقت بعد از برگشتنش باز دوباره برمیگرده پیش اشخاصی که پول داشتن، پیش بانک‌ها، پیش آدم‌های مختلف و درخواست پول میکنه. به همشون هم با این دیالوگ میگه که من فهمیدم اشتباه کردم، من فهمیدم نباید خیانت میکردم و از اشتباهاتم درس گرفتم. ببینید من چقدر آدم مورد اعتمادیم. حالا یه چند هزار دلار دارید به من قرض بدید. لابلای این آدم‌هایی هم که فرانک توی اون شرایط رفته بود و بهشون التماس میکرد، دست کاسه گدایشو گرفته بود، تو رو خدا پول دارین، یه آقایی بودش که قبول میکنه $25,000 به فرانک بده. ببینید $25,000 اون زمان بهتون گفتم $900 وقتی معادلش میشد حدوداً $27,000. پس ببینید $25,000 پول واقعا زیادی بود اون موقع. و من وقتی داشتم داستان پول قرض دادن این آقا رو به فرانک میخوندم خیلی دلم براش سوخت واقعا. این آقا اینجوری بود که درست فرانک آدم خیانتکاریه، درست خیلی اخلاق درست حسابی نداره، از نظر اخلاقی شخص مناسبی نیست، اما استعداد داره و من روی استعدادش سرمایه گذاری میکنم. این $25,000 رو میدم به امید اینکه بشه $50,000، به امید اینکه چند وقت بعد بشه $75,000. برای همین بهش پول قرض میده. اما روزی که باید فرانک میگذشت یه سودی نشون بده، اگر نتونه سود نشون بده سرمایه رو برگردونه، اینا میرسه و هیچ کدوم این اتفاقا نمیافته. نه سودی به این آقا نشون داده میشه، نه پولی بهش برگردونده میشه. این آقا میره به فرانک میگه که پول منو چرا نمیدی؟ و فرانک اینطوری بود که آره این پولو به فلان خونه زدم خیلی خوب پیش نرفت و من نمیتونم بدهی تو باهات صاف کنم. و این آقا یک سرمایه دار خیلی خیلی پولدار نبود. حالتی نبود که بگیم $50,000 داشت، نصفش اومده بود داده بود به فرانک. نه، کل سرمایه این آقا این پول بود. و بعد از این اتفاق این آقا میگن طرف از عرش به فرش میخوره، واقعا اینطوری میشه. خیلی براش ناراحت شدم و تا جایی هم که تحقیق کردم هرگز فرانک این پول رو با این آقا صاف نکرد. این رو هم بگم، درسته که اینا الان دوباره هر کدوم برگشتن به پارتنراشون، درسته که توی پابلیک دارن اینطوری نشون میدن که ما اشتباه کردیم رفتیم با هم، ما دیگه سرمون به سنگ خورده، اما واقعا اینطوری نبود. این دو نفر هنوز ارتباطشون رو با هم داشتن ادامه میدادن. حالا روش قرار گذاشتناشون و این راه و روش رو عوض کرده بودن که همسایه ها نفهمن، اما هنوز با هم در ارتباط بودن، هنوز به شدت هم رو دوست داشتن. و ادوین و کاترین اینطوری بودن که روحشون هم خبر نداشت همسراشون الکی گفتن و اینا همه شعافه، اینا همه نقش است. فرانک الان دوباره یه ذره اعتبار به دست آورده، در کنار اعتبارش پول به دست آورده و مجدد کاترین و بچه‌ها رو ول میکنه و کامل میره سراغ مارتا. این بار دومیه که داره خیانت میکنه، این بار دومیه که داشت دوباره اینجوری رفتار میکرد. حالتی بود که دیگه تو کل شیکاگو همه از فرانک بدشون اومده بود. مجدد میرن یه چند ماهی توی اروپا دور میزنن، اروپا گردی میکنن، پولاشون تموم میشه و فرانک میدونست دیگه این بار اگه برگرده شیکاگو هر چقدر بگه غلط کردم، شکر خوردم، فایده نداره. اینجا میشه که دست به دامن مادرش میشه، مادری که پسرش هر کاری میکرد همیشه حمایتش میکرد، مهم نبود به چه قیمتی. و مادرش هم خیلی ازش استقبال میکنه، میگه آره بیا به شهری که من زندگی میکنم، خوش اومدی. میدونم که ما اوایل پرونده گفتیم وقتی فرانک میره به شیکاگو مادرش هم باهاش میره، اما بعد از اینکه ازدواج میکنه بچه دار میشه مادرش دوباره برمیگرده به همون شهری که توش زندگی میکردن، شیکاگو رو ول میکنه. میگه خب دیگه پسر من الان متأهل، زن و بچه داره و من برای چی توی زندگیش باشم، دیگه راه خودش رو پیدا کرده. و حالا فرانک دست به دامن مادرش شده که من نمیتونم توی شیکاگو زندگیم رو ادامه بدم چون که خیلی اعتبار خوبی ندارم. اروپا هم کلا داستان زندگی ما فرق میکنه، من دوست ندارم توی اروپا برای همیشه زندگی کنم. و مادرش میگه آره بیا توی شهری که من هستم. اتفاقا اینجا خیلی خونه ها وضعیتشون افتضاحه و من مطمئنم مردم به شدت از تو که یک معمار بزرگ هستی استقبال میکنن. حتی مادرش یه کار دیگه هم میکنه،
هر چی پول داشت رو میده به یکی از عموهای فرانک و یک زمین خیلی وسیعی رو از عموش میخره. همون زمینی که بهتون گفتم وقتی بچه بود میرفت تو کارهای مزرعه کمک کنه، گفتم زمینش خیلی وسیع بود. ما داریم از همچین زمینی صحبت میکنیم. این زمین رو میخره میده به فرانک، میگه بیا این لوکیشن برای تو، هر چیزی هر خونه‌ای که میخوای اینجا واسه خودت بساز. فرانک خیلی خوشحال بود از این موقعیتی که براش پیش اومده، از اینکه یه زمین خیلی بزرگی داره تا بتونه توش هر کاری که دلش میخواد بکنه. البته که خوشش نمیاد شما بری مامانت برای همچین زمین بزرگی بخره، هلو برو تو گلو و بری فقط شروع کنی واسه خودت خونه های مختلف ساختن. اما شرایط اون جوری که مادرش پیش بینی کرده بود در رابطه با مردم شهر پیش نمیره. مادر فرانک گفته بود بیا اینجا، مردم به شدت ازت استقبال میکنن چون ما معمار قوی نداریم، بیا اینجا مشغول به کار شو، خیلی زود به شهرت میرسی دیگه. مردم اینطوری نبودن. مردم اصلا از فرانک خوششون نمیومد. میگفتن این آدم هرزه است، الگوی خیلی افتضاحیه برای بچه‌های ما، برای خانواده و زندگی ما. زنا چقدر از فرانک بدشون میومد. میگفتن اگر همسرای ما فرانکو ببینن اونا هم هوایی میشن، اونا هم یاد میگیرن خیانت کنن. حالا من مطمئنم نصف همسراشون در حال خیانت کردن هم بودن. خیانت چیزی نیست که آدم یاد بگیره، که آدم بخواد بکنه میکنه یه کاری رو. anyway این تصورشون بود و فرانک اصلا اون شهرت خوبی که تصور میکرد رو بین مردم اون شهر نداشت. حتی انقدر مردم از فرانک بدشون میومده که میرن به کلانتر شهر شکایت میکنن، میگن این آدم رو بیرون کن. ولی کلانتر شهر اینطوری بود که این آدم جرم و جنایتی انجام نداده، من چجوری بیرونش کنم؟ 4 دیواری اختیاری، زمین خودشه، دوست داره توش هر چیزی میخواد بسازه و زندگی کنه. تا زمانی که خلافی نکرده باشه من نمیتونم دستگیرش کنم یا بگم باید از اینجا بری. فرانک هم اهمیتی نمیداد به این گاسیپ ها و حرفای همسایه ها. برای خودش داشت خونه هاشو میساخت و حتی خیلی وقتا با همسایه ها درگیرم میشد. بهشون توهین میکرد، میگفت به شما هیچ ربطی نداره من توی زندگیم دارم چیکار میکنم. حالا البته یه مقدار جمله ها و کلمه های رکیک تر به کار میبرد که من نمیگم، ولی یه جورایی طلبکارم بود همش از بقیه. این رو هم فراموش نکنید مارتا داره با فرانک توی اون محله زندگی میکنه. اصلا یکی از اصلی ترین دلایلی که مردم خیلی ناراحت بودن همین موضوع بود. میگفتن که تو با معشوقت در حالی که همسر و 6 تا بچه توی یک شهر دیگه اومدی داری اینجا جلوی ما هرزگی میکنی و ما نمیتونیم این موضوع رو قبول کنیم. فرهنگ ما نمیتونه این موضوع رو بپذیره. اما کاری هم نمیتونستن بکنن. فرانک تو زمین خودش بود، تو خونه های خودش بود، داشت با مارتا زندگیشو میکرد و جرمی مرتکب نشده بود. در این رابطه یه حرف خیلی عجیبی هم میزنه. یه بار یه خبرنگاری تصمیم میگیره با فرانک مصاحبه کنه. فرانک هم مشتاق بود. کلا خب آدمی بود که از شهرت لذت میبرد، حتی اگر شهرتش با نام بد باشه. این خبرنگار ازش میپرسه که چه حسی داری که همسر و 6 تا بچت رو با یه عالمه قرض و بدهی توی یه شهر دیگه تنها گذاشتی و اومدی اینجا توی این زمین بزرگ داری با معشوقت مارتا خونه میسازی و زندگی میکنی. و جواب فرانک برای من خیلی عجیب بود. میگه که قوانین توی این دنیا برای آدمهای باهوش با آدمهای معمولی فرق میکنه. یعنی یه جورایی داره میگه من از هوش بالام خیانت کردم به پارتنرم و پارتنر من چون کم هوشه، هوشش از من پایین تره، نمیتونه به من خیانت کنه. نمیدونم این ایده رو از کجا آورده بود که آدم هایی که ضریب هوشی بالایی دارن خیانت میکنن به پارتنرشون. برعکس علم روانشناسی چیز دیگه ای رو به ما ثابت کرده. آدم هایی که ضریب هوشی بالایی دارن روابطشون رو کنترل میکنن یا تموم میکنن و بعد میرن سراغ یک رابطه دیگه ای. ولی خب حرف عجیبی بود که فرانک زده. فکر میکرد خیانت کردن نشون دهنده ضریب هوشی بالاست. توی این بازه زمانی فرانک استایل معماریش رو هم کمی تغییر میده. خیلی الهام میگیره از معماری‌های ژاپنی و تغییراتی توی سازه‌هاش به وجود میاره. یه سری خونه میسازه. یکی از این خونه‌هایی که برای خودش ساخته بود 500 تا پنجره توش حدوداً به کار رفته بود. بالاخره بعد از چند سال زندگی با هم دیگه مارتا تصمیم میگیره که ادوین رو طلاق بده. درخواست طلاق پر میکنه، برای ادوین میفرسته. فرانک هم به کاترین همین حرفو میزنه، میگه بیا از هم جدا شیم. اما کاترین قبول نمیکنه که فرانک رو طلاق بده. کاترین هنوز امید داشت که فرانک بالاخره زندگی رو با مارتا ول میکنه و میاد برمیگرده تا با اون و بچه‌ها به زندگیش ادامه بده.
فرانک که نمیخواست دوباره برگرده پیش کاترین، اما مارتا از همسرش جدا میشه. خب کاترین که حاضر نمیشد با فرانک جداشن، فرانک هم دلش نمیخواست دوباره برگرده پیش کاترین، اما مارتا و همسرش ادوین از هم جدا میشن و در جریان این جدایی قرار میشه که حضانت بچه‌ها بینشون تقسیم شه. در طول روزها و ماهایی که این بچه‌ها باید برن مدرسه، حضانتشون با پدرشون ادوین باشه، به خاطر اینکه خب زندگیشون مدرسهشون توی اون شهر بوده و برای تابستون تعطیلات 2-3 ماهه تابستونی رو برن پیش مادرشون مارتا و توی اون عمارتی که با هم با فرانک ساختن وقت بگذرونن. حتی فرانک یه کار خیلی عجیب دیگه ای هم میکنه. خیلی این آدم سورپرایز برای ما زیاد داره در طول پرونده. میره یک قراردادی امضا میکنه، یه حالت بیمه عمری که من هر چی شدم، هر بلایی سرم اومد، همه چیم برسه به مارتا و نه به همسر و بچه هام. حالا الان از نظر قانونی شما نمیتونی این کارو کنی، چون 1% متعلق به طور مثال فرزندانتونه، متعلق به پارتنرتونه، ولی خب اون زمان واقعا همه چی خیلی کیشمیشی بود، خیلی قوانین مسخره بود. و بعد از این قراردادی که فرانک نوشته، یعنی اینکه عملا اگر چیزیش بشه همه چیز باید برسه به مارتا و کاترین و بچه‌هاش هیچ بخشی، هیچ سهمی توی زندگیش ندارن. حتی ازش این سوال رو میپرسن که چرا واقعا نمیخوای هیچی تو یه همسر داری، تو 6 تا بچه داری. و فرانک اینطوری بود که مال خودمه، پول خودمه، دوست دارم این تصمیم رو بگیرم. یه مقدار دیگه بیایم جلو برسیم به سال 1914، سالی که یکی از پسرهای فرانک به نام جان خیلی علاقه پیدا کرده به معماری مثل پدرش و میاد سراغ پدرش، بهش میگه منم دوست دارم معمار شم، دوست دارم با هم یا برای تو کار کنم. پس این میشه که فرانک با جان یه قراردادی امضا میکنه تا با هم دیگه کار کنن. البته جان اینجا سنش کمه ها، نوجوونه، ولی خب زمان الان یک مقدار گذشته و آدمیزادم فراموشکار دیگه. آدما فراموش کرده بودن که برای چی از فرانک خوششون نمیومد. کم کم هم شروع میکنن باهاش قرارداد بستن و من هم حالا خیلی خلاصه این قسمت رو بگم. فرانک سازه های جدیدی رو شروع میکنه به ساختن، پروژه های جدیدی رو دستش میگیره. یکی از پروژه هایی که قبول میکنه ارزشش اون موقع $250,000 بود که میشه تقریبا 7 میلیون دلار الان ما. دیگه الان فرانک نمیتونه تنهایی کار کنه، برای خودش تیم جمع کرده، یک شرکتی توی یک شهر دیگه دست و پا کرده، افرادی بودن که براش کار کنن، یه سری از مسائل رو مدیریت کنن، آیدیا بدن و مجدد ما فرانک رو میبینیم که شهرتش بهش برگشته، وضع مالیش بهتر شده و یک خونه خیلی بزرگی رو هم برای خودش داره، همون عمارتی که گفتم حدوداً 500 تا پنجره داره. خب طبیعتاً فرانک و مارتا تنهایی از پس نگهداری از این عمارت مجلل و بسیار بزرگ بر نمیان. پس شروع میکنن به استخدام نیرو، باغبون گرفتن، نگهبان گرفتن، خدمتکار گرفتن، آشپز استخدام کردن. رفته رفته آدمهای بیشتری میان تا توی این عمارت براشون کار کنن و هر از گاهی که اینا میخوان بیان این خونه رو ببینن همه چیز براشون مهیا باشه. یکی از افرادی که استخدام میکنه یه زوج بودن به اسم جولین که یه آقای رنگین پوست بود و گرترود همسرش. گرترود قرار بود توی اون خونه آشپزی انجام بده، نظافت کنه و جولین هم کارهای تعمیراتی رو بکنه، کارهای باغ رو انجام بده، باغبونی کنه. به مرور زندگی برای این زوج یک مقدار سخت میشه به عنوان کارکنهای توی اون خونه. خب گفتیم که رنگین پوست بودن. به خاطر همین رنگین پوست بودنشون یه جورایی خیلی توی اقلیت حساب می شدن. رفتار بقیه کارکنها باهاشون خوب نبود، خیلی بهشون احترام نمیذاشتن، خیلی از بالا پایین بهشون نگاه میکردن. و فراموش نکنیم این خونه‌ای که فرانک برای خودش ساخته رسما توی ناکجا آباده. از همه چیز دور بودن این زوج. حتی حقوق خیلی خوبی هم از فرانک دریافت نمیکردن. حالا بعضی وقتا بعضی شغل‌ها هست لوکیشنش خیلی هم خوب نیست، بده، شرایط آدم توش بده، رئیس آدم خیلی بد اخلاقه، ولی خب آدم داره حقوق خوبی رو دریافت میکنه، میگه اشکال نداره، میارزه، تا یه مدت سر این شغل وای میسم، حسابی پول ذخیره میکنم، بعدم میرم سراغ یه کار دیگه. اما فرانک به اینا پول خوبی هم نمیداد. یه موضوع دیگر رو هم من راجع به جولین به شماها بگم. جولین سابقه مشکل روانی داشت و مدت زیادی رو هم توی بیمارستان روانی بستری شده بود.
فرانک هم از این موضوع اصلا خبر نداشت. موقعی که جولین اومده بود تا راجع به این کار صحبت کنه با فرانک و ببینه فرانک قبولش میکنه یا نه، یک کلمه حرف نمیزنه که من یه مدتی توی تیمارستان بستری بودم. الان چند ماهه که از شروع کار این زوج توی خونه فرانک گذشته. تقریباً روزی نیست که جولین با بقیه کارکنها توی اون خونه دعوا نکنه، جر و بحث نکنه، داد و بیداد نکنه و انقدر اعصابش خورد بود از کار کردن توی اون محیط که یه بار به همسرش گرترود میگه که تو فکر اینم همه ی آدما رو توی این خونه بکشم. برسیم به یک روز تابستونی. الان تابستون شده، گفتیم توی تابستونا بچه‌های مارتا می اومدن بهش سر بزنن. پسر فرانک هم داشت باهاشون زندگی میکرد. جان، همون پسر 12-13 سالش که به فرانک گفته بود منم مثل تو عاشق معماریم و دوست دارم که با هم کار کنیم. اون روز صبح فرانک و جان همراه با یه سری از همکارهای فرانک قرار میشه که برای انجام یه سری کار برن به شیکاگو. در حالی که توی یکی از دفترهای فرانک بودن، فرانک یک تماس تلفنی دریافت میکنه که اون تماس براش خیلی شوکه کننده بود. جان پسرش نمیشنید که اون شخص پشت تلفن داره چی به پدرش میگه، اما پدرش رو میدید که خشکش زده بود. نمیتونست اصلا صحبت کنه. و بعد از اینکه تلفن رو قطع میکنه به پدرش میگه که بابا چی شده؟ حالت خوبه؟ چرا رنگت پریده؟ و فرانک میگه هر چه زودتر باید با یه تاکسی برگردیم به عمارتمون. جان خیلی ترسیده بود. میگه چرا آخه چه اتفاقی افتاده؟ ما که هنوز کارمون توی شیکاگو تموم نشده. فرانک بهش میگه خونه آتیش گرفته. میرن که تاکسی بگیرن، ولی خب تاکسی گیرشون نمیومد یا تاکسی هایی که وجود داشتن حاضر نبودن تا اون همه مسیر رو برن. پس بهترین راهشون این بود که با قطار این مسیر رو طی کنن. میرن توی ایستگاه قطار و همون موقع که منتظر قطار بودن یک تلگرافی میرسه دست فرانک. این تلگراف از سمت مارتا بود. از اون طرف مارتا به همسر سابقش ادوین هم خبر داده بود. خب فراموش نکنیم بچه‌هاشون برای تعطیلات تابستون گفتیم اومده بودن به عمارت فرانک و مارتا دیگه. قطار میاد، فرانک و پسرش با هم وارد قطار میشن. توی قطار ادوین رو میبینه. هر دو خیلی شاک بودن، خیلی ترسیده بودن، با هم چشم تو چشم میشن. هیچی به هم نمیگن، انگار که هر دو میدونستن یک اتفاق بدی افتاده و میترسیدن راجبش صحبت کنن. خیلی آروم به هم دست میدن، میشینن روی صندلیا بدون هیچ حرفی تا برسن به عمارتشون. وقتی که میرسن به اون محله، فرانک خونه به اون بزرگیشو میبینه که خیلی جاهاش سوخته بود و ریخته بود پایین. یه بخش‌های زیادیش هم همچنان در حال سوختن بود. همسایه‌ها سر تا سر منطقه جمع شده بودن و سعی می‌کردن با آب آتیش رو خاموش کنن، اما خیلی فایده نداشت. نمی‌دونستن چند نفر توی خونه موندن، چند نفر مردن، چند نفر آتیش گرفتن، چه کسایی زندن و فرانک و جان و ادوین اینجوری بودن که چه اتفاقی افتاده؟ چرا آتیش سوزی پیش اومده؟ بالاخره بعد از چند ساعت آتیش رو خاموش میکنن و بعد از صحبت با بازمانده ها و شاهدها و بعضی از همسایه ها داستانی که اتفاق افتاده رو یعنی تمام چیزهایی که تعریف کرده بودن رو کنار هم چیدم و میخوام بهتون بگم. اون روز گرترود غذا درست میکنه، همه رو صدا میکنه برای خوردن غذا دور هم. مارتا با بچه‌هاش توی یه بخش دیگه خونه کنار استخر بودن و توی یه اتاق دیگه هم بعضی از کارکنها مشغول خوردن ناهار بودن. قرار میشه که جولین ناهار مارتا و بچه‌هاش رو براشون ببره لب استخر. غذا رو میبره براشون، در حالی که مشغول خوردن غذا بودن پشت سرشون وای میسه و خیره میشه بهشون. معلوم نیست از کجا یه تبر برمیداره و یهو حمله میکنه به مارتا. با این تبر به سر مارتا ضربه میزنه. مارتا با همون ضربه اول جونش رو از دست داده بود و اون تلگرافی هم که برای فرانک فرستاده شده بود در واقع از سمت مارتا نبود، از سمت یکی از کارکنهای داخل خونه بود. اینجوری تظاهر کرده بودن که مارتا هستیم تا فرانک بدون نگرانی خودش رو توی سریع‌ترین حالت ممکن بتونه برسونه خونه. جولین بعد از اینکه مارتا رو به قتل میرسونه میره سراغ پسر 12 سالش و بچه مارتا رو هم با همون تبر میکشه. اون یکی فرزند مارتا تا میاد فرار کنه موفق نمیشه. جولین با تبر اون فرزندش رو هم به قتل میرسونه.
نکته تلخ راجع به فرزند دوم مارتا اینه که با همون ضربه اول تبر جونش رو از دست نمیده. مدت زیادی در حال خونریزی و درد روی زمین افتاده بود و بعد از چند ساعت از دنیا میره. جولین بعد از اینکه این قتل ها رو انجام داده بود خیلی ریلکس میره اون سمت ساختمون که بقیه کارکنان نشسته بودن و داشتن غذا میخوردن. غذا براشون سرو میکنه و از یکی از کارکنان میپرسه که گازوئیل کجای خونه بود و خب اون آقای کارکنم از همه جا بیخبر آدرس گازوئیل ها رو به جولین میده. فکر میکنه که جولین میخواد بره فرشا رو باش تمیز کنه. جولین تشکر میکنه، از اون اتاق میره بیرون و در پشت سرش میبنده. بقیه کسایی که توی اتاق بودن فکر میکنن که اوکی خب حالا رفت درم پشت سرش بس دیگه، اما نمیدونستن در واقع جولین در رو از پشت قفل کرده و اونا توی اتاق گیر کردن. چند دقیقه میگذره، کارکنان همچنان توی اتاق نشسته بودن، داشتن غذاشون رو میخوردن که میبینن یک مایعی از زیر در وارد اتاق شده. تو چند ثانیه اول پیش خودشون میگن اوکی جولین دیگه رفته اونور داره فرشا رو میشوره، اینم آب نشتی داده به توی اتاق. اما بعد از چند ثانیه بوی این گازوئیل بلند میشه و اونجا تازه میفهمن این که آب نیست، این گازوئیله. و تا میان به خودشون بیان همون موقعی بودش که جولین از اون ور از پشت در کبریت روشن کرده بود، انداخته بود روی این گازوئیل و آتیش شعله‌ور شده بود به داخل اتاق. آتیش سوزی آغاز میشه، آتیش به سرعت وارد اتاق میشه از زیر در و همه جا شروع میکنه به سوختن. چند نفر نمیتونن نجات پیدا کنن. همون اول آتیش سوزی بدنشون آتیش میگیره و شروع میکنه به سوختن. یکی از کارکنان میتونه از طریق پنجره فرار کنه، پنجره رو بشکونه بپره پایین. البته این رو هم بگم این آقا بر اثر پریدن از پنجره پایین دستش خیلی آسیب میبینه، چند تا جاش زخمی میشه، اما بدون اینکه اهمیت بده به شکستگی دستش شروع میکنه به دویدن و سراسر اون ساختمون و محوطه فریاد میزد که آتیش سوزی اتفاق افتاده، آتیش رو خاموش کنید. یکی دیگه از کسایی که توی اتاق بود تلاش میکنه تا از پنجره خودش رو پرت کنه پایین، این کار رو هم میکنه، اما به محض اینکه میفته روی زمین میبینه جولین بالای سرش وایساده با همون تبر و متاسفانه نمیتونه زنده از این حادثه بیاد بیرون. جولین اون رو هم با تبر به قتل میرسونه. چقدر این آقا بد شانس بود. یعنی شما فکر کنید از آتش سوزی فرار کنید، بعد قاتل با تبر بالای سرتون وایسه و شما رو بکشه. به هر حال جولین قرار نبود بیخیال شه. دوباره برمیگرده توی خونه و هر کسی رو که میدید زنده است با تبر بهش حمله میکرد. چند نفر دیگر رو هم به قتل میرسونه. به چند نفر با تبر ضربه میزنه، اما چند نفری هم از این ضربه ها میتونن جون سالم به در ببرن. یعنی زخمی میشن به شدت اما نمیمیرن. جولین 7 تا شخص بزرگسال و 3 تا کودک رو اون روز به قتل رسونده بود. سوای این 7 تا شخص بزرگسال و 3 کودکی که به دست جولین به قتل رسیدن، چند نفر دیگه هم در اثر آتش سوزی یا ضربه های تبر جولین منتقل میشن به بیمارستان. وضعیتشون خیلی وخیم بود که از این چند نفر 1 نفرشون بعد از 4 روز توی بیمارستان بودن جونش رو از دست میده. جولین فرار کرده بود، هیچ کس نمیدونست کجاست و گرترود رو بعد از چند ساعت پیدا میکنن. به سرعت دستگیرش میکنن با خیال اینکه خب شماها زن و شوهرید دیگه، همسرت هر کاری کرده با تو نقشه کشیده بوده، تو هم در جریان بوده. گرترود رو میبرن برای بازجویی و فکر نمی‌کنم بازجویی های خیلی راحتی هم باش انجام میدادن و این زن بیچاره همش حالتی بود که فقط گریه میکرد، میگفتش که باور کنید من اصلا نمیدونستم جولین میخواد همچین کاری کنه. تعریف میکنه، میگه اون لحظه گفتم بهتون یکی از پنجره پرید پایین و بعدش جولین اومد بالا سرش با تبر کشتش. این صحنه رو گرترود داشت میدید. گفتش که من توی خونه بودم و دیدم که جولین داره گازوئیل میریزه روی زمین و تا اومدم به خودم بیام که چی کار داری میکنی دیدم کبریت زد و آتیش رو روشن کرد. انقدر ترسیدم که فقط از خونه فرار کردم، رفتم توی بوته ها قایم شدم و تا اومدم باز بیام بیرون دیدم اون صحنه ای رو دید که یکی از پنجره پرید پایین و جولین اومده و داشت با تبر بهش حمله میکرد و ضربه میزد. من فقط داشتم میدیدم جولین دیوونه شده، داره تو کل خونه راه میره، همه رو میزنه میکشه و من از ترس جونم توی بوته ها قایم شده بودم. میدونستم جولین حالتیه که حتی اگر منی که زنشم رو هم ببینه من رو هم به قتل میرسونه. اما باور کنید من اصلا خبر ندارم کجا قایم شده.
نیروی پلیس میفهمه که جولین نمیتونست از اون منطقه و محوطه خارج شده باشه، به خاطر اینکه مردم همه ریخته بودن و میدیدن اگر جولین فرار کرده باشه. گفتیم رنگین پوستم بود دیگه، خب همه سفید پوست بودن. این یعنی اینکه یک ظاهر خیلی متفاوتی داره، خیلی نوتیسیبله. همه جا رو میگردن پیداش نمیکنن تا اینکه یکی بین مردم یه نظری میده به پلیس. میگه که کوره رو گشتین؟ ما گفتیم تابستون بود دیگه، یعنی کوره خاموش بود و یکی از جاهایی بود که جولین میتونست قایم شده باشه تا حالا آب از آسیاب بیفته و وقتی که همه خونه رو ترک کردن بیاد بیرون و کلن از اون محله برای همیشه فرار کنه. میرن که کوره رو چک کنن و میبینن بله، جولین توی کوره قایم شده. به سرعت دستگیرش میکنن دیگه و میبرنش اداره پلیس برای بازجویی‌های بیشتر. خب قتل عام انجام داده بوده. شروع میکنن ازش سوال پرسیدن که چرا این کار رو انجام دادی؟ چرا همه رو به قتل رسوندی؟ و جولین حالتی بود که هیچ حرفی نمیزد. سکوت کامل. اصلا جواب نمیداد. هر چی بهش میگن انگیزت چی بوده؟ هیچی نمیگفت. نظریه خود فرانک و بقیه بازمانده ها و اشخاصی که جولین رو میشناختن، ببینید تازه اونجا فرانک میفهمه که این آدم سابقه روانی داشته و توی تیمارستان بستری بوده. نظریه آدم ها اینه که گفتیم جولین ثبات روانی نداشته و احتمالاً اون روز جنون بهش دست میده. یه چیزی رو در رابطه با پنهان شدن جولین توی کوره بهتون بگم. درست تابستون بود و خیلی از کوره استفاده نمی‌کردن، ولی یه سری زغال هنوز توی اون کوره روشن بوده. زمانی که جولین میره تا توی کوره قایم شه، میبینه که ای بابا، خب هنوز یه سری زغال این تو روشنه و خیلی داغه، نمیتونه بره اون تو. آب میریزه روی اون زغال‌ها و بر اثر ریختن آب روی این زغال‌ها یک گازی تولید میشه. جولین چند ساعت توی کوره در حالی که این گازها رو داشت تنفس میکرد پنهان شده بود. یه حالت گاز گرفتگی براش به وجود میاد. چند روز بعد از این که میبرنش زندان توی لاک بوده تا حالا براش دادگاه ها برگزار بشه. حالش خیلی بد بود. بعضیا میگن به خاطر عذاب وجدانی که گرفته بود نمیتونست غذا بخوره. بعضیای دیگه میگن به خاطر اون گاز گرفتگی که براش پیش اومده بود اشتهاش رو از دست داده بود. و چیزی که مهمه اینه که جولین اصلا غذا نمیخورد. هر چی جلوش غذا میذاشتن نمیخورد. حالا معلوم نبود اشتهاش رو از دست داده، نمیتونه اصلا غذا بخوره، یا اینکه واقعا از شدت عذاب وجدان نمیتونه هیچی بخوره. در هر صورت بعد از چندین روز به خاطر نخوردن غذا جولین جونش رو از دست میده و نمیتونن محاکمه‌ای براش برگزار کنن. مرگ جولین برای خیلی‌ها به خصوص فرانک واقعا ناراحت کننده بود، به خاطر اینکه تمام امیدشون این بود بالاخره دادگاه‌ها برگزار شه و جولین موظفه توی دادگاه‌ها حرف بزنه. شاید توی دادگاه‌ها انگیزش رو از این آسیبی که به عمارت زده، از این کشتار جمعی که انجام داده بگه. و خب حالا جولین مرده با یک علامت سوال خیلی بزرگ از سمت مردم که چرا این کشتار رو انجام داد. یه نظریه دیگه‌ای هم توی این پرونده وجود داره، اونم بهتون میگم جالبه. بعضیا میگن اون تلگرافی که برای فرانک فرستاده شده بود از سمت خود مارتا بوده و نه از سمت بقیه. و مارتا اولین نفری بود که توسط جولین به قتل رسید دیگه. جولین این موضوع رو هم اعتراف میکنه، میگه خط زمانی قتل‌هاشو، اما هیچ دلیلی به پلیس نمیده. شاید مارتا یه چیزی از جولین متوجه شده بود، یا جولین یه کاری کرده بود، یه حرفی زده بود و باعث شده بود که مارتا بترسه، عصبانی بشه و مارتا اون تلگراف رو برای فرانک بفرسته که به سرعت خودتو برسون خونه. یه چیز بدی اتفاق افتاده. چون ما داریم از چندین سال پیش صحبت میکنیم و اون تلگراف به محض اینکه توسط مارتا نوشته شده فرستاده نشده دست فرانک دیگه. این موضوع هم هست، یعنی ممکنه مارتا قبل از آتش سوزی اصلا این تلگراف رو فرستاده باشه ولی دیرتر رسیده باشه دستش. اما خب ما جواب این سوالها رو نداریم، نمیدونیم که آیا واقعا مارتا چیزی از جولین فهمیده بود و چون جولین دلش نمیخواست حالا اون چیز لو بره مارتا و بچه‌هاشو به قتل رسونده بود. ولی خب چرا رفت بقیه آدم‌ها رو توی خونه کشت؟ تو با مارتا مشکل داشتی، بچه‌هاش هم برای انتقام کشتی، چرا بقیه رو کشتی؟ خیلی سوال هست در رابطه با این قتلی که این آدم انجام داده و متاسفانه بی پاسخ مونده. چیزی که مهمه اینه که فرانک مونده و مارتایی که برای همیشه از دستش داده، معشوقه‌ای که واقعا عاشق هم بودن و دیگه توی این دنیا نبود.
بچه‌های مارتا به قتل رسیدن. ادوین الان عزاداره. درسته که از مارتا جدا شده بود اما هنوز مارتا رو دوست داشت. کلی از کارکن‌های مورد علاقه فرانک در اثر این اتفاق از دنیا رفتن و از همه مهمتر اون عمارتی که به جون فرانک بند بود خراب شده بود. نصفش آتیش گرفته بود، نصف بیشترش سوخته بود. فرانک بالای سر اون خونه وایساد و دید خونه‌ای که برای ساختش اون همه چندین سال وقت گذاشت در عرض چند ساعت زحمات چندین سالش به باد رفت. فرانک مارتا رو توی همون محوطه خونش خاک میکنه، مجدد تصمیم میگیره که اون عمارت رو از ابتدا بسازه. اسم اون عمارت تالیاسن بود. تالیاسن رو مجدد میسازه اما دیگه این بار خونش نبود. تبدیلش میکنه به یک مدرسه معماری که البته بعد از مدتی از مدرسه معماری دوباره تبدیل میشه به محل مسکونی. زندگی برای فرانک ادامه داشت. بعد از مدتی با یک خانم دیگه ای آشنا میشه به نام ماریام. داستان زندگیش از اینجا به بعد دیگه روند جنایی نداره که من بخوام براتون تعریف کنم. اتفاقی توی زندگیش نمیفته، قتلی صورت نمیگیره یا خودش تبدیل به یک قاتل نمیشه. ولی اگر که علاقه دارید میتونید برید زندگی نامش رو بخونید. واقعا جالب، فراز و نشیب توی زندگیش خیلی زیاده، خیلی اتفاقهای عجیب میفته. خیلی خلاصه من فقط میگم چون با بعضی از شخصیت ها توی این پرونده آشنا شدیم و خب میدونم براتون جالبه که بدونید نهایت زندگیشون چی شد. با یک خانومی آشنا میشه به نام ماریام. ببینید دوباره نمیگرده به کاترین همسر اولش. ارتباطش با این ماریام خیلی افتضاح بود، یک رابطه بسیار تاکسیک. ماریام اعتیاد داشت به مورفین و میتونم بگم بدترین رابطه‌ای که فرانک تو کل عمرش تجربه کرده بود همین ارتباط داشتنش با ماریام بود. بالاخره توی سال 1922 کاترین تصمیم میگیره که فرانک رو طلاق بده بعد از این همه سال. ببینید دیگه مطمئن شده بود که فرانک به اون زندگی بر نمیگرده و بالاخره باید از هم جدا شن. کاترین 13 سال به امید این که فرانک سرگرمیاش تموم میشه، یه بادی رفته به کلش بخوره و برمیگرده توی این زندگی مونده بود و خب این خودش خیلی عجیبه برای من. کاترین 1 سال بعد از طلاقش از دنیا میره بر اثر بیماری که درگیرش بود. کسی چه میدونه، شاید انقدر قصه خورده بود از دنیا رفت. به این منظور میگم که ناراحتی، قصه خوردن و فشارهای عصبی تأثیر مستقیمی توی سلامت فیزیک و هلت ما داره. این بود از پرونده فرانک لوید رایت، یعنی در واقع پرونده قتلی که توی زندگی این معمار معروف اتفاق میفته. نمیدونم چقدر از شماها با این شخصیت آشنا بودید، اما شرط می‌بندم خیلیاتون نمیدونستید همچین جنایتی توی زندگی این آدم اتفاق افتاده. دمتون گرم که با من تا اینجا همراه بودید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی ویدیو آپلود میشه اول از همه بیایید ویدیو رو ببینید و راجبش توی کامنت سکشن با هم صحبت کنیم. من معمولا چند ساعت اولی که هر ویدیو آپلود میشه آنلاینم و زیاد یوتیوبم رو، چنلم رو چک میکنم. اگر یادتون رفته پرونده رو لایک کنید، لایک شما بسیار برای من با ارزش، خستگی رو از تن من در میبره و به هم امید و انرژی و انگیزه میده. و یادتون باشه که مثل همیشه حسابی مراقب خودتون باشید، چون دوست دارم تو پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون. بدرود.